هشت شهرستان استان خراسان رضوی در وضعیت سیاه کرونا. کرونا بی امان در مشهد و شهرهای دیگر استان میتازد و قربانی میگیرد. هشت شهرستان استان در وضعیت سیاه کرونا قرار گرفتند و خانواده های زیادی درگیر این بیماری خطرناک هستند. برای جلوگیری از شیوع کرونا به ویژه در اماکن عمومی، فعالیت مشاغل رده های 2، 3 و 4 در مراکز استان ها از جمله مشهد از ساعت 18 فردا تا 20 آذر ممنوع است. این محدودیت ها شامل اصناف، مراکز آموزشی و ورزشی می شود. ویروس کرونا قدرتمندتر از قبل در حال تاخت و تاز است. ویروس مرگباری که هر 3 دقیقه یک ایرانی را به کام مرگ می کشاند. خیلی سخت. کاش که رعایت کنن همه چیزو. اول که ضرر به خودشون میرسه و بعدشم به اطرافیانشون. اینجا بهشت رضای مشهد و اینها جانباختگان کووید 19 بودند که مهمان این قبرها شدند و تعدادی از این گورها هم آماده میزبانی هستند. هر کی فکر میکنه دوره، این نزدیکترین، اگر رعایت نکنیم بدترین حالت به سرمون میاد. شهرهای خراسان رضوی در وضعیت قرمز و سیاه قرار دارند و بیمارستانهای استان پر شده از تختهای بیماران مبتلا به ویروس کرونا. بیماری که زیاد شده، الان اورژانس هم که الان پذیرش نمی کنم، مثلا اورژانس عدالت هم پر شده با این وضعیت. استان خراسان رضوی الان در وضعیت قرمز هست. 8 شهرستان وضعیت مشکی یا فوق بحرانی رو دارن تجربه می کنن و شهر مشهد هم وضعیتش قرمزه. کرونا ویروس خیز سهمگین تر از روزها و ماهای ابتدایی شیوع خود برداشته و این آژیر خطرناکی است که هر دقیقه در گوشمان زده می شود. این روزها آنگونه که گزارش ها حکایت می کنند، بیمارستان ها و آرامستان ها از شلوغ ترین اماکن کشور هستند. محبوب فر عضو ستاد حکومتی کرونا: اقدامات ستاد مبارزه با کرونا سیاسی است و نه ملی یا علمی. محمد رضا محبوب فر: اقدامات ستاد مبارزه با کرونا سیاسی هست و نه ملی یا علمی. برای همین هم هست که اقداماتی که تاکنون انجام داده موفقیت آمیز نبوده و با ادامه داشتن این روند روز به روز این وضعیت بدتر می شود. این که میگویند اصناف پرخطر یا با ریسک بالا از ساعت 18 به بعد تعطیل شوند، یعنی چیزی که حالت حکومت نظامی داشته باشد، این شایبه را به وجود می آورد که هدف ستاد ملی مبارزه با کرونا و آن نهادهای امنیتی پشت ستاد ملی کرونا اهداف دیگری را دنبال می کنند. معتقدم دولت منابع لازم در خصوص تامین معیشت مردم را در اختیار دارد، اما برای اینکه ضرر نکند از همان ابتدا سیاست‌هایش حول محور اقتصاد چرخید. شیوع کرونا در زندان سنندج و بند زنان زندان شیراز. شیوع بیماری کرونا در زندان سنندج آنچنان گسترده است که کارکنان بهداری و مسئولان زندان نیز به این ویروس مبتلا شده اند. باشگاه ورزشی زندان را به قرنطینه زندانیان مبتلا به ویروس کرونا تبدیل کردند. زندانیان از کمترین امکانات بهداشتی و پزشکی محروم هستند. وضعیت زندان مرکزی سنندج اسفناک است. در بند زنان زندان شیراز، یک زن زندانی به نام ایران نعمتی به ویروس کرونا مبتلا شده و شرایط وخیمی دارد. این زندانی که از سال 1386 محبوس است، پس از مثبت شدن تست کرونا به بهداری زندان منتقل گردید. اما دشخیمان زندان از انتقال او به خارج از زندان ممانعت به عمل آوردند. با توجه به علائم بیماری و طول کشیدن انتقال او به بهداری زندان، احتمال سرایت این ویروس به سایر زنان زندانی وجود دارد.